به کشور تاجیکستان خوش اومدید، تنها کشور فارسی زبان آزاد. توی این ولاگ میخوایم تجربه کامل تاجیکستانمون رو به صورت خلاصه بهتون نشون بدیم. ما که واقعا حیرت زده شدیم با این کشور، مطمئنم هرچی تصور راجع به تاجیکستان دارین باید از ذهنتون بکنین بیرون و بیاین توی این ولاگ با تاجیکستان آشنا بشین. مخصوصا شهر دوشنبه بیاین ببینین چه کردن، چی ساختن و مردم چجوری دارن زندگی میکنن. خانوما هم همه اکثرا موهای بلند و موی پسرونه برای خانوم هم اینجا دیده نمیشه. خیلی کم، شاید مثلا از هر 1000 نفر یه نفر، شاید حتی کمتر. آشی پلوی تاجیکی میکنیم، ما به آش معرکمون نمیگذره. یوسفی گمگشته باز آید به کنعان غم مخور، دائما یکسان نماند حال دنیا غم مخور. اصلا غم نخورید، همش میشه. ویو خیلی خوب داریم، اومدیم اینجا کلبچو بزنیم و دونه دونه بهشون بگو چیه؟ زبونه. این زبونه؟ بعد از کل این قرنها که قدرت از دست عربا در میاد و به فارسی زبانان برمیگرده، دقیقاً همین شاه اسماعیل بوده که میاد و سلسله سامانیان رو تأسیس میکنه و فرهنگ و زبان فارسی رو احیا میکنه. همین الان رسیدیم به تاجیکستان. همین الان مرز ازبکستان و تاجیکستان رو رد کردیم، پیاده پا شدیم اومدیم رسیدیم به تاجیکستان. راننده عزیزمون اومده دنبالمون که ببرتمون شهر پنجکن. سلام علیکم. شما آقا شاهرخ هستین؟ من شاهرخ خوشبختم. اوه چقدر دلم می‌خواد کشور رو ببینم. دیگه اینا زبانشون رو قشنگ میتونن بفهمن. انقدر تو ازبکستان به سختی سعی کردیم فارسی سمرقندی و بخارایی رو بفهمیم، دیگه اینجا الان برامون حسابی راحت شده. اول از همه همین نزدیک مرز ازبکستان اومدیم شهر باستانی سارزم. اینجا شهر باستانی سارزم 6000 سال قدمت داره و یه سری از آثار بجامونده‌اش اینجا میتونیم ببینیم و کلا توی دنیا خیلی تعداد معدودی هستن از این شهرهایی که تمدن 6000 ساله رو نشون میدن و شهر سارزم یکیشه. البته که خب تاریخ انسان برمیگرده به 200,000 سال پیش و آثار زندگی انسان خیلی زیاد پیدا میشه مال اون دوران در دور تا دور دنیا، ولی آثار تمدن 6000 ساله خیلی کمه توی دنیا. شهرهای باستانی که نشون از کوزه‌گری داشته باشه، نشون از معماری‌های پیچیده داشته باشه، نشون از ساختارهای اجتماعی پیچیده و همچنین تجارت و اینجور چیزا خیلی کم پیدا میشه و توی شهر سارز تمام این آثار رو توی شهر باقی مونده پیدا کردن و یه سریاشو هم الان توی موزه میخوایم بریم ببینیم که آثار این تمدن باستانی به چه شکل بوده. تو همین شهر استخونای یه ملکه رو با تمام زیورالات و آینه‌ای که دستش بوده رو پیدا کردن که تمام این استخونا و همه این زیورالاتشون همون برمیگرده به 6000 سال پیش. 6000 سال قدمت داره. حالا توی موزه قراره اونو هم ببینیم. در کنار خانم سیاره هستیم، ایشون اهل تاجیکستانن و قراره این موزه رو بهمون نشون بدن و یکم توضیح بدن. هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیداری روی دوستان. هیچ تلخی نیست در دل تلختر از فراق دوستان پرهنر.
خوش آمدید. تشکر. قدیمترین آثار در آسیای میانه، در آسیای میانه در انامی سرز. بعد از سرز باز ترکمنستان، بعد افغانستان، بعد ایران، بعد هندوستان. ما همراه شما آریایی هستیم. درسته. ان تمدنی ما آریایی ها اینجا است. ساحه‌های هنرمندی، من کلالگری، زرگری، بافندگی، ریسندگی، دویسندگی همش رشد یافته است. غیر از این چارواداری، غیر از این زراعتکاری، آنون غرمیچایی که یافتن، چای گندمنگاری که یافتن، شهادت آن است که سرزمیا همین هنرهای همش رو یاد گرفته. ملکه سارز. دستبانش اورجینال. به اون دستبند. یعنی آینه چشم. آینه چشم. مرد 23 ساله. شوهرشه؟ نه. پسرشه؟ پسرش هم نه، شوهرش هم نه. همه اینا کنار هم پیدا شدن. کنار هم یک جا پیدا شدن. یک جا. چه جالب. این عکسش هم اونجا هست که پیدا شده. اینم خود ملکه است و این آینه‌شه که دستش بود و اونجا هم پلاستیک آینه‌شو دید. دوره عصری سنگ، آخری عصری سنگ. عصری سنگ میبیاد، بعد عصری برنجی میبیاد، بعد عصری آهن میبیاد، بعد دیگر. این اولادهایی که دیده ایستادید اینا منه. این آماچه که شودگار میکنه زمینه. این سنگایی که دیده ایستادید غرمیچ میگوین. غرمیچ. گندم میکوبن، گندم. با این گندم میکنن. آنه دیدی؟ منه. این قالب های سنگی در اینجا نوشته شده است. قالب های سنگی. توش فلز میذاری، فلز در دونش فلوز میریزن، یک محصولات استحصال میشه. برداری. راست بگیره. یا نوشته رئیس قبیله اینو میگرفته دستش. سردار قبیله در دستش میگیره. حالا داریم میریم از شهر پنجکن عبور کنیم، جایی که امشب و توش اقامت داریم. الان اومدیم توی سوپرمارکت که هم آب بگیریم و یه سری خوراکی 12 میشه $1.10. واحد پولش اینو نگاه کن. به این میگن سامانی. نگاه کن 50 سامانی. کلا چون سلسله سامانیان رو پدر تاجیکستان میدونن، واحد پولشون هم اسمش سامانیه. خیلی جالبه. اینم پرچم تاجیکستان که خیلی شبیه پرچم ایرانه. اسم چیه؟ اسم من تمناست. اسم من نیکاه. اهل پنجکن هستی؟ پنجکن تو بیشتر دوست داری یا دوشنبه؟ بابا تو بیشتر دوست داری یا مادر تو؟ پنجکن دوست داره. گفتش که ایرانی‌ها رو دوست داره. ما هم تاجیکا رو دوست داریم. الان در شهر پنجکن هستیم، در قسمت شمالی تاجیکستان، دره زرافشان. پشت سر من مجسمه بزرگ اسماعیل سامانی رو می‌بینیم. پدر کشور تاجیکستان به حساب میاد و اینم ساختمون دولتی پنجکن. اگه به کشور تاجیکستان سفر کردین حتما شهر پنجکن رو توی برنامه‌ها بذارین، به خاطر اینکه اینجا نزدیک مزار رودکیه که قراره ببینیم، نزدیک شهر 6000 ساله سرز که قبل از این رفتیم دیدیم و همچنین 7 دریاچه یا 7 کوه که الان می‌خوایم بریم ببینیم. این آهنگ برای دوشنبه خونده شده. تاجی سری اسماعیل سامان چون روز درخشان همه شب‌های دوشنبه جان دوشنبه جان دوشنبه. دوشنبه جان
دوشنبه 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 جان دوشنبه. رسیدیم به اولین کول یا دریاچه از 7 تا کول. اینجا بهش میگن موژگان یا میژگان به لهجه خودشون که میگن از بالا اگه نگاش کنی شبیه موژگانه و و هر کدوم از این 7 دریاچه رنگش با بقیهشون فرق داره، یعنی یه سایه متفاوتی از آبیه. حالا میریم ببینیم. اینجا 2 تا رنگ متفاوته، آبی روشن و تیره. آره تازه طرحش مثلا یه جوریه که از بالا نگاه کنی انگار خط خطای موجه رو میتونی توش ببینی. موجه. آره در بوده این دریاچه شبیه موژگان باشه. شما بیارین عکس موژگان رو بهشون بدین اول. دقیقاً که ما بتونیم مقایسه کنیم. نمیتونم مقایسه کنم. رسیدیم به دومیه رو بهش میگن سایه. دلیلش رو پرسیدم، گفتم به خاطر اینکه کوههای دورش یه جوریه که نسبت به بقیه این دریاچه ها بیشترین سایه رو داره. تو زمستونا تعداد ساعت کمی اینجا هوا روشنه، دور تا دورش کوهه. به این یکی سومین دریاچه میگن دریاچه هوشیار، به خاطر اینکه یه بخشی از این دریاچه تیزه و چون تیزه بهش میگن پس باهوشه و بهش میگن هوشیار. حالا من منطقش رو نمیدونم ولی خب تیزه دیگه، خیلی تیزه. به این یکی میگن دریاچه نافین یا کول نافین به خاطر اینکه دقیقاً وسط 7 هست، یعنی 3 تا از دریاچه ها اون طرف بودن که الان دیدیم، 3 تا دیگه هم در ادامه هستن. اینی که ما بین همشونه میشه نافین و میشه ناف دریاچه ها، برای همین بهش میگن نافین. خیلی هم رنگاش قشنگه این یکی. خیلی مثلا این شد رنگ مورد علاقه من. الان بریم بقیه‌اش هم ببینیم چه مزه‌ایه. این چی نوشته I روش؟ love you. اینا رو کی درست کرده؟ مادرم. مادرت درست کرده؟ اینو خودت درست کردی؟ آره؟ بگیرید 10 سامان. 10 سامان. چند میفروشی؟ 10 سامانی. 10 سامانی؟ اینو چند میدی؟ کدومه؟ برای شما 50. این روش چی نوشته؟ تاجیکستان. من از هر کدومتون یه دونه دیگه. چیا گرفتی حسین؟ ببین اینا ممنون آقا. تشکر. از هر کدومشون یه دونه گرفتیم، فقط یکیشون 30 تایی بود بقیه‌شون 10 تایی. یکم تبعیض شد ولی خب این یکی خوشگل تره بود که گرون تر بود، ولی دیگه از بقیه‌اش هم گفتیم بگیریم که دیگه دلشون نشکنه همه با همن، فقط از یکیشون خرید نکرده باشه. من حمایتشون کردم. آره خواستیم حمایت کنیم. اینم دریاچه پنجمه. یکی اسمش خردک، خرد به معنی همون کوچولو، خردک یعنی کوچک، یکی کوچولوه چون کوچولوه دریاچه‌اش. رسیدیم به 6مین دریاچه. به این یکی دریاچه میگن دریاچه مرغوزار. سلام علیکم. سلام. اینجا اومدیم نشستیم که حالت پیکنیکی غذامون رو بزنیم. از همون مغازه‌ای که رفتیم خرید کردیم کالباس گرفتیم. الان آقا شاهرخ داره برامون کالباسا رو قاچ میکنه که بزنیم به بدن. هوا سرده، داریم. جاکت پوشیدیم. داشتیم یخ می‌زدیم. بکن این دور و برمون کوها همه برفیه. آره اینجا تو ارتفاعات هوا حسابی خنکه. داریم میریم سمت دریاچه 7 که با ماشین نمیشه رفت، مثلا بعد پیاده بریم.
این آقا راهنمامون شد و ازش پرسیدیم دریاچه کدوم بره، شروع کرد ما رو بردن. وای من نمیدونم چرا اینا دوست نداشتن ازشون عکس بگیریم، ولی انقدر پیرنشون خوشگل بود. من ازشون یه دونه عکس گرفتم قبل از اینکه بدونم نمیخوان عکس بگیرن. واسه میذارم اینجا ببینید شما هم. لباساشون فوق العاده قشنگه، خیلی هم نازه. قیافه‌های هم دخترشون هم پسرشون. بالاخره رسیدیم به دریاچه هفتم. این یکی دریاچه رو بهش میگن هزار چشمه. آقا ببخشید این تبلیغ این دوغه نیست. مثلا دوغه میخوای بذار زمین بعد بگو. خیلی گفتیم میچسبه دوغ بغل دریاچه. خلاصه این به خاطر این چشمه هاییه که از زیر آب میجوشه. از همینجا میتونیم چند تاشو ببینیم. سر تا سر این دریاچه همینجوری داره از این چشمه های زیرزمینی تغذیه میشه و قلقلش رو میتونیم ببینیم. سلام. آخه من نیکا حسین از ایران اومدم. اسم روستاتون چیه؟ رشنه پایان. رشنه پایان؟ رشنه پایان چه اسم قشنگی. سلام. اسم شما چیه؟ نام شما؟ لطف الله. آیشا. ممول خان. محمود خان. آخه زنده باشید همگی. من حسین هستم از ایران. خرسند شدیم. سلامت باشید. خدا نگهدارتون باشه. چه باز خوشگلیه. چه چیزی هم داره. چی داره؟ هورن. شاخ داره. خدا نگهدار. راه سفید. راه سلامت باشید. خدا. فقط اون قسمت مغز بادامکی منه. این آقا شاروخ، اینم ماشینش. رسیدیم به کجا؟ به هتلمون، هتل رودکی که همین دیشب بوکش کردیم. همین دیشب آره. در لحظه آخر گفتیم ای وای هنوز هتل پنجکنت رو نگرفتیم. ولی این یکی از هتل‌های خیلی خوبشه، رودکیه اسمش. اینجا زده تاجیک صادرات بانک صادرات تاجیک. اینجا مرکز شهر پنجکنت دیگه. اومدیم یکم اینجا رو ببینیم حالا که این طرفیم و خرید کنیم دیگه. سلام علیکم. اینجا سیدی میفروشن. سیدی میفروشه؟ آه چه بار. مهران مدیری. سلام علیکم. سلام. واسیم. بچه بودم رفتیم از سیدی ها میگرفتیم. هم کرایه میدادن هم میفروختن سیدی ها هم سیدی سلام علیکم. ببینین الان دیگه جمعمون جمعه با دوستای ایرانیمون که اگه یادتون باشه توی ولاگ ازبکستان رسیدیم به تاشکند. دو تا ایرانی عزیز دیدیم اینجا و تازه تو تاجیکستان اون وقت اتفاقی ما رو دیدن و دیگه خلاصه همدیگر پیدا کردیم و دیگه دوره هم نشستیم و دیگه آشنا شدیم با دوستای جدیدمون از آلمان، شهرزاد و اکارت. خیلی هم ممنون. و ایشون هم راهنمای تاجیکیشون هستن که علی آقا و اونم راهنمای ما شاهرخ جان. ما هم دیگه اومدیم باهاشون نشستیم. به به. آره کبابم که اونجا دارن درست میکنن.
سوقی گل و سبزه بس تبناک شده است دریاب که هفته دیگر خوک شده است می نوش و گل بچین که تو در نگری گل خوک شده است و سبزه خوشوک شده است. به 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 به. چجوری نوشته؟ ببین آره. چه جالب. با خط و رسم روسیه دیگه. واو، چقدر جالب. آره خیلی حیفه دیگه روسیه اومد خط و رسم اینا رو عوض کرد. زبان قدیمترین فارسی زبان‌های پامری حساب می‌شوند. از جهتی که در کوهستان جاگیر است در مدت وقت نه عربا در آنجا بودند نه مغولا بودند نه اسکندر مقدونی زبان چه خیلی که بود همون خیلی موند و ما که زبان ما شغنانه است 60,000 کس در دنیا این زبان را گپ میزنند و این زبان گم شدنی است در حال از بین رفتن چون که خط ندارد چون که محافظت ندارد این زبان آسته از بین رفته است. چقدر حیف. اومدیم رسیدیم به آرتوچ نزدیکی آرامگاه رودکی. نظر شما چیه راجع به اینجا؟ اینجا بسیار جای زیبا عجایب است. بسیار سیاح‌های خارجی میآیند به اینجا. از همه پسند آمده از اینجاست. تو برنامه اولیه‌مون نبود پیشنهاد آقا شارخ بود گفتش که قشنگترین جای تاجیکستان اینجاست. به به دست شما در نکنه. الان این مسیر هایکو شروع کردیم قراره نیم ساعت بریم تا برسیم به یکی از ارتفاعات زیباش. اگه بخوایم تا قله بالایی بریم گفتن که 4 ساعت هر طرف هایکه و اگه آدم بخواد بیاد بهتره که کلا بیاد یه شب تو این ناحیه بمونه. ما حالا چون داریم میریم سمت دوشنبه و توقف‌های بیشتری داریم این قله نزدیکتر رو میریم و دیگه یه طعمی از طبیعت زیبای اینجا میچشیم. ببینید تو راه چه دیدیم؟ کله ایگوانا. شبیه کله مارمولک. این چششه، این دهنشه که بازه. چه باحال. ما فکر می‌کردیم فقط آمریکای مرکزی و جنوبی ایگوانا داره. بالاخره به رودخونه رسیدیم. دریاچه‌ای. به به ببین به کجا رسیدیم. یکم شبیه مناظر بنف توی کانادا. اگه آب گرم بود همینجا میپریدیم تو، انقدر که زلاله. آره جالب. رسیدیم به دریاچه بالاتریه. یه دریاچه اون من در اینجا پخت و پس کرده ایستادم. این خوراک آماده نموده من است. من در اینجا پخت و پس کرده ایستادم. خیلی کیف میده. خیلی کیف. در طبیعت آشپزی خیلی خوب است. من خیلی دوست میدارم. ما هم دوست میداریم. این دوستشون اومده این بالا چادر زده و داره تو طبیعت آشپزی میکنه. اوه اینجا خار ممکنه بره تو سر و صورت آدم. خب ببینید با چه مکافاتی ما باید برای آب
برای یه قلوب آب که نیوردیم اینجوری باشیم بریم اون ور که از چشمه آب بخوریم. نگاه و هر چی دست میزنیم هم میفته. اوه منی اوکی؟ آره منم خودم وضعیتم اینه الان. ما بالاخره این مشقت رو پشت سر گذاشتیم اومدیم و رودخونه که برسیم به این منبع آب. داری آب میخوری؟ برای آب خوردن خیلی راه رو اومدیم با خیلی خیلی مشقت فراوان برای یک لیوان آب حلال. آبش خیلی خوبه، قشنگ خوشمزه، اصلا هیچ مزه بدی نمیده. آبی برف هست، از آب برفه. کوههای بلند میبیون. آب معدنی از این طبیعی تر نمیشه. سلامتی. آب از تگیان هم برف میده. از همان برفای اون بالا. از اون بلندی. چه میچسبه آبش. چیه این؟ زیرک. زیرک؟ زیرک خیلی بامزه است. تو تاجیکی به خوشمزه میگن بامزه. ترشه چرا خوشمزه؟ مزه برگ مو میده. برگ انگور خیلی خوشمزه است. سلام. شما شعر رودکی بلدین؟ میخونی برام؟ بخون. هیچ شادی نیست اندر این جهان، بردر از دیداری ری دستان. هیچ تلخی نیست بر دل تخت از فراقی دستانی پرهنر. در بر سر نفسی خود امیری مردی، بر کر و کرم نقطه نگیری مردی. مردی نبود فداده را پای زدن، در دستی فداده بگیری بردی. تشکر. بسیار نغز بود. آفرین. باریکلا. اسمتون چیه؟ اسم شما چیه؟ انیس. انیس. اسم تو چیه؟ چی؟ مونیس. و شما؟ چی؟ دلیر. دلیر رئیس. میتونی بگی ما از کجاییم؟ از ایران هستیم. آفرین. باریکلا. آفرین. در حقیقتا نبیره بابای رودکی. آره. چرا شما میگین بابای رودکی؟ مگه خود رودکی نیست؟ ماهان آدمی بابا میگیم. آها بابا رودکی. یعنی با رودکی پدر ماست. بابا رودکی. هیچ شادی نیست اندر این جهان، برتر از دیدار روی دوستان. هیچ تلخی نیست بر دل تلختر از فراق دوستان پرهنر. اومدیم آرامگاه رودکی که به پدر شعر و ادبیات فارسی معروف هستن. آرامگاه رودکی در نزدیکی شهر پنجکنت شمال تاجیکستان کنونی قرار داره. خودش در پنجرود در همین نواحی به دنیا اومده. اولین شاعر فارسی زبانی هست که شعراش به طور گسترده در دسترس قرار داره و به خاطر همین بهش لقب پدر شعر و ادبیات فارسی و تاجیک رو دادن. دقیقاً در اوایل دوران سامانیان شروع به شعر گفتن کرد. همون اوایلی که اسماعیل سامانی، شاه اسماعیل اومد قدرت رو از عربایی که قرنها به اینجا حکومت میکردن گرفت و تخت حکومت خودش رو در سمرقند بنا کرد. توی کل ناحیه تاجیکستان کنونی فرهنگ و ادب فارسی ریشه هاش احیا شد و در طول قرنها محکمتر و محکمتر شد و حتی استعمار روسیه و تحمیل روابط و ضوابط و زبانهایی که خودشون میخواستن توی این نواحی حاکم باشه نتونست زبان فارسی رو از تاجیکستان بگیره و بسیار خوشحالیم که الان در آرامگاه پدر شعر و ادبیات فارسی قرار داریم. در ادامه سفر بیشتر راجع به تاریخ این کشور زیبا و منحصر به فرد صحبت می‌کنیم. با داده قناعت کن و با داد بزی، در بند تکلف مشو آزاد بزی. به به به. به امید آزادی برای تمام مردم دنیا به خصوص ایران و افغانستان. سخن آوردم و شمشیر و قلم نوروزی، تا به دستت بود مایه هر پیروزی. مرحمت با آرامگاه رودکی.
تشکر. اینم قبر خود حضرت رودکی. شعرشون هم خیلی دوست دارم. هر باد که از روی بخارا به من آید، با بوی گل و مشک و نسیم سمن آید. به به. هان رودکی از قید غم آزاد بزی، با خاطر خرم و دل شاد بزی. ویرانی خود منگر و آبادی دهر، ویرانی دهر بین و آباد بزی. اینجا کتابخانه دارای 5000 ادبیاته. اینجا با زبان فارسی اخلاج معرفات تقدیم کردم. تقدیم شده. آره. اینم یکی از کتابای رودکی ولی با خط و رسم روسی، زبان تاجیک. و این یکی فارسی و خط و رسم روسی رو با هم گذاشته. شما خودت به زبان فارسی میتونی بخونی؟ نه؟ شما مکتبی که رفتین یاد میدادن؟ بود آره، خواندم بودیم فراموش شده. آها، چون استفاده نمیشه. آره، فراموش بود. تا کلاس چندم؟ ابتدایی تا 5. زمان شما نبود. آها، چون روسیه بود اون موقع. روسیه نمیذاشت. من تعجب کردم که نسل‌های جدید بیشتر بلدن از نسل‌های قدیم. فکر می‌کردم باید برعکس باشه، ولی به خاطر اینکه زمان روسیه بوده. اصفهان برگردم، بازم بمون نصف جهان برگردم، دلم اونجا بشینم به کنار سوینده رو، بخونم از ته دل ترانه و شعر و سرود. یه سری جاشو غلط خون ولی ما چشم پوشی میکنیم. جا هم پمپ بنزینه، هم موتل بخارا، هم رستورانه. یه سینی برداشتیم، نوشیدنیم هم برداشتیم، اینجا دوغ داشت، از این وسط دوغ برداشتیم، ماست موسی برداشتیم، ماست خیار برداشتیم و سلام. حالا می‌خوایم غذا. تنوع غذاش خوبه اینجا. فضای باحالی داره برای غذا خوردن. اومدیم رو تخت نشستیم سر این میزه. این هم غذاهای ما، ماست و دوغ و همه سالاد و حالا اینجا نشستیم میخوایم یکم راجع به لهجه و گویش تاجیکی و فارسی صحبت کنیم. شما به این چی میگی؟ آب. به اون چی میگی؟ آب. به نوشابه میگن آب. به من داشتم میگفتن آب میخوری، همینو گرفته بود آب میخوری، گفتم والا آب میخورم ولی آب رنگدار. نه نوشته کلا، قشنگ نوشته کلا. گفتی چی؟ یعنی نوشابه. آب رنگدار. آب رنگدار. به اون میگه آب رنگدار. شکرش مهم نیست. شکرش حتی داشت فوتبال پخش می‌کرد، پرسیدم شما فوتبال هم می‌بینید؟ بعد گفتیم چی؟ گفتیم بله. بعدش چی گفتیم؟ مخلصی کریستیانو رونالدو. مخلص کریستیانو رونالدو. یعنی طرفدارشه. اینجا به طرفدار یا هوادار میگن مخلص. البته من اینو 6 سال پیش فهمیده بودم، رفته بودم جام جهانی روسیه، با اونجا تاجیک زیاد بود. باشون صحبت می‌کردم دیدم که همه به طرفدار میگن مخلص. خیلی برام جالب بود. چقدر بال استندش آورده چرا؟ آره این کیه؟ اسکندر مقدونیه. اینم دریاچه اسکندر کول. این اسکندرکول عجب دریاچه خوش رنگ و نگاریه. یکی از تفاوت‌های گویشی تاجیک‌ها هم اینه که دریاچه میگن کول و به رودخونه میگن دریاچه. آره خیلی جالبه. واسه همین دیروز یه 7 کول بود، اینم اسکندرکوله. حالا دقیقاً تونستیم دم مرز این خورشید و این خورشید الان داره میره پشت کوه شکارش کنیم که رنگ زیبای این دریاچه رو ببینیم. یه ذره هوا گرم‌تر بود میتونستیم بریم تو شنا هم بکنیم. رسیدیم به غار اسکندر و اونم مثل که خونش بوده یا خونه سگش بوده.
اول اسم دریاچه اسکندر میگن به خاطر این بوده که اسکندر یه زمانی اومده اینجا و حالا یه سری فعالیت‌ها انجام داده، ولی الان داستان‌های محلی تبدیل شده به اینکه اومده اینجا توی این قاره مونده و توی همون دریاچه اسکندر هم غرق شده. ولی خب طبق سرچی که کردم در واقع تو بابیلون یا عراق کنونی کشته شده. بریم ببینیم اسکندر چیکار می‌کرده تو اون قاره. شاید که تیله‌هاش باشه. نگاه انگار دوتا چشمه. این پایین اومدنش خیلی سخت بود. من رفتم بالا تا اومدم بیام پایین گفتم عجب غلطی کردم. فقط سر میخوردم و هیچ راهی نداشت که این آدم بیای پایین. از اینکه همین کوله اسکندر کوله مارانه که بهش میگن در واقع هم دریاچه ماران میشه. خیلی هم پشه داره و خیلی جالب اسمش انتخاب شده. نگاه کنید از همینجا اون تمام اون گیاهای دورش یه جوری بازتابش افتاده روی دریاچه که شبیه مار شده، مارای خالا. جالب دیگه که تفاوت گویشیمون داره اینه که به آبشار میگن شرشران. آره بله. مقصد بعدیمون چیه؟ انشالله شرشره میبینید. خب این شرشرش خیلی خیلی جالبه نه؟ خیلی قشنگه. بسیار نغزه. بریم ببینیمش. دیگه داریم یه تیکه راه پیاده میریم به سمت مقصد آخرمون شرشره اسکندر. ببین خداییش تعداد رنگایی که روی این کوه میبینیم خیلی متنوع. از اون آب زلال فیروزه‌ای رودخونش گرفته تا سبز و قرمز و زرد و نارنجی و بنفش و خاکستری و مشکی روی کوه‌ها و گل‌های زرد و سفید هم اون بالا رو کوه‌های برفیش. هرچی رنگ بتونی تصور کنی الان توی این صحنه میتونی پیدا کنی. رسیدیم ها. زیر پامون رو نگاه کن به چه میله اطمینان کردیم اومدیم وایستادیم بالای آبشار. یه ابهتش ترسناکه، خیلی ابهتش ترسناکه. ولی میله ها روش راه میری تکون میخوره صدا میده لامصب. اینجا رو سیف گرفتن که نگه افتاد میده. یا دیاری مهربان آید همی میر ماه است و بخارا آسمان ماه سوی آسمان آید همی ای بخارا شاد باش و درزی میر نزدت مهمان آید همی. این یکی از معروف ترین شعراشون تو ایران. بعد از یک روز پربار فعالیت طبیعت‌گردی داریم میریم که برسیم به دوشنبه و ماجرای دوشنبه رو تخت تاجیکستان. بعد از 3 ساعت راه رسیدیم به هتلمون. همین امشب هتل رو در واقع توی اینترنت پیدا کردیم و اومدیم ازش اتاق گرفتیم به اسم هتل گلستان. صبح روز اولمون توی دوشنبه است. با صبحونه هتل شروع کردیم و دیگه کلی قرار برنامه‌های گشت و گذار دوشنبهمون شروع کنیم. و اونجا هم فرامرز استانی داره میخونه. اگه یه روز این اومد تو گوشم
من صدا کنه دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا کنه به دل میگم کاریش نباشه این هم مجسمه عظیم شاه اسماعیل سامانی که تو مرکز دوشنبه بزرگ زدنش توی این میدون و به عنوان بنیانگذار کشور تاجیکستان میشناسنش. تاجیکستان بخش عمده تاریخش تا دقیقاً تا قبل از صفویان با ایران با هم دیگه یک کشور بودن و همچنین کلی از کشورهای دیگه این دور و بر. پس چرا شاه اسماعیل رو به عنوان بنیانگذار تاجیکستان میشناسن و نه مثلا کوروشو، که حالا بیشتر به دلیلش میپردازیم. حالا یه سوال خیلی جالب که تو ذهن شما و همچنین تو ذهن ما بود قبل از اینکه بیایم اینجا و مطالعه کنیم این بود که چجوریه که تاجیکستان حتی مرز مشترک با ایران نداره، هنوز فارسی زبانه، ولی کلی از این کشورهای دیگه که همون اشتراک تاریخی که تاجیکستان با ایران داره رو اونا هم دارن، مثل ترکمنستان، مثل آذربایجان، مثل ارمنستان و حتی خیلی از نواحی ترکیه. چرا هیچ کدوم از اینا فارسی زبان نموندن ولی تاجیکستان که مرز مشترک نداره فارسی زبان مونده؟ بعد از اینکه امپراتوری‌های پارسی مثل هخامنشیان و ساسانیان تموم میشن و اعراب میان کل این نواحی رو میگیرن من جمله ایران، تا قرنها کل این نواحی دست عربا بوده. بعد از کل این قرنها که قدرت از دست عربا در میاد و به فارسی زبانان برمیگرده، دقیقاً همین شاه اسماعیل بوده که میاد و سلسله سامانیان رو تأسیس میکنه و فرهنگ و زبان فارسی رو احیا میکنه. و به خاطر اینکه قلمروش توی این ناحیه بوده، در واقع توی بخارا پایتخت خودش رو تأسیس میکنه و مرکز حکومتش توی این ناحیه بوده که شامل تاجیکستان هم میشه، شاه اسماعیل سامانی رو مؤسس کل این کشور میشناسن به خاطر اینکه قلمروش اینجا بوده. و تمام شاعرایی که زبان فارسی رو احیا کردن مثل رودکی، مثل فردوسی، اینا اکثرا اوایل اینکه شعر فارسی باب شد همه توی اون نواحی بودن. یعنی حتی فردوسی خودش مال خراسانه، مال شرق ایرانه که بخش مرکزی تری از اون قلمرو است. رودکی هم که کلا مال این ناحیه بوده. و حتی بعد از پایان دوره سامانیان و سلطه سلسله های ترک زبان بر کل این نواحی، تا مدت‌ها اکثر شاعران فارسی زبان سمت همین نواحی بودن. مثلا عطار نیشابوری و عمر خیام جفتشون مال خراسان بودن، یا صنایع غزنوی اهل افغانستان بود. کلا هر چی نگاه می‌کنی توی این ناحیه از قلمروی اون موقع سامانیان، فرهنگ و هنر فارسی ریشه‌هاش هی داشته محکم‌تر و محکم‌تر می‌شده و ادامه پیدا می‌کرده. حالا سوال پیش میاد که اصلا پس چرا ایران و تاجیکستان دیگه با هم دیگه یک کشور نیستن؟ چی شد که جدا شدن؟ از کی شروع شد؟ در واقع جواب اینه که بعد از اینکه سلسله تیموریان فرو پاشید، این قسمت کل ایران و افغانستان و صفویان اومدن گرفتن و شیبانیان که رقیبشون بودن ناحیه ازبکستان و تاجیکستان کنونی رو گرفتن. و این شد که دیگه واگرایی از همون موقع شروع شد. حالا شیبانیان هم میگن بخش عمده حکومتش فارسی زبان بوده و فارسی اینجا باقی میمونه. بعدها که روسیه اومد این نواحی رو گرفت، اومد مرزبندی‌های خودش رو تحمیل کرد و بعد از جدایی روسیه سمرقند و بخارا شدن جزو ازبکستان و این قسمت کشوری که الان توش هستیم شد تاجیکستان. زبانشون هنوز فارسیه، لهجه خیلی شیرینی دارن، ولی خط و رسمشون دیگه خط و رسم فارسی و عربی نیست و خط و رسم روسی رو استفاده میکنن. پشت سر منم یادبود استقلال تاجیکستان از روسیه رو می‌بینیم. حالا توی دوشنبه اومدیم با دوستان شیرازی ملاقات کنیم که همسفرهای مجازیمون بودن و با همون تماس گرفتن که همدیگر رو ببینیم. خیلی خوشوقتیم از آشناییتون. خودتون رو معرفی کنیم. سلام، مجید هستم. خیلی خوشحالم که یه دوست شیرازی دیگر رو دارم میبینم، انگار تو شیرازم. خیلی خوشوقتیم. شما بفرمایید. مریم هستم. خیلی خوش آمدید به شهر زیبای دوشنبه. تشکر. درمیانم خوشحالم که همراهیتون میکنم توی این سفر. امیدوارم که بهتون خوش بگذره اینجا. خیلی ممنون، مرسی از همراهیتون، مرسی از راهنماییاتون. حالا اینجا کتابخونه ملی تاجیکستانه که یکی از جاهای خیلی مهمشه که باید بریم ببینیم.
هر کجای یک دنیا پاشه بیاد اینجا بهشون یه راهنما میدن که بیاد کمک کنه و بهشون توضیح بده که بخشای مختلف کتابخونه به چه شکله. این شاهنامه کتاب شاهنامه نصری هست که تقریبا 180 سال قبل در بخارا کتابت شده است. تعداد 60,000 نسخه کتاب هایی که با زبان فارسی و عربی هستند در این شعبه حفظ و نگهداری میشه. تخت جمشید اینجا هست، این نوشته رو نگاه کن. این زده تخت جمشید، کتابش کلا راجع به تخت جمشیده. این پرچمی که اینجا میبینید دومین بزرگترین پرچم دنیا هستش که ساختن. الان اومدیم دانشگاه ملی تاجیکستان که جو دانشگاهی این کشور رو هم ببینیم. اینجا رو بهش میگن جزیره، دانشگاه ملی بزرگترین دانشگاهشونه و دلیلی که بهش میگن جزیره اینه که این رودخونه بغلشه و یه جورایی محاصره شده با رودخونه و یه دریاچه کوچولو که دارن. خیلی برامون جالب بود که بیایم اینجا و کلا فضای دانشجویی و جوش رو هم ببینیم و با ایران مقایسه کنیم. این ساختمون بزرگه دانشکده اقتصاده. دانشکده اقتصادشون عظیمه. اینجا ساختمون حقوقه. اینا هم که الان دم درشن همه امتحان دارن، واسه همین اومدن اینجا جمع شدن منتظرن که امتحانشون شروع بشه. خواستیم با یه نفر اگه اوکی باشه ویدیو بگیرید صحبت کنیم راجع به دانشجوها و راجع به دانشگاه، زندگی دانشجویی. داخل همین دانشگاه با یه دوست عزیزی گفتیم یه مصاحبه بکنیم. اسمشون شکرانه هستش، دارن حقوق میخونن و گفتیم که یه کوچولو باشون گپ بزنیم و کلا راجع به دانشگاه و دانشجوهاشون ازشون یه سری سوال و اطلاعات بگیریم. اینجا دانشگاه آموزگاریه که تو ایران بهش میگن تربیت معلم. خیلی ساختمون قشنگی داره، گفتیم بیام اینو به عنوان نمونه از ساختمونای باحال این خیابون رودکی بهتون نشون بدیم. اینم خیابون رودکی که داشتیم توش قدم می‌زدیم، همینجوری همه ساختمونای اداری و دولتی و مسکونی و نمیدونم همه چی با رنگای خیلی قشنگ و متنوع توش دیده میشه و همینجوری تو پیاده‌روها پر گله. واقعا این شهر همه جاش پر گله. شیرین زبان ابرو کمان غنچه دهان خوش آمدی. اینجا بازار مهرگانه که میوه و سبزی و گوشت و همه چیز داره. یه جورایی میدون تره‌بارشونه، ولی ببینید چه ساختمون مدرن و خفنی دارن به این منظور. حالا بریم داخلش رو ببینیم. از ایران هستیم. واو، عجب بازاریه، خیلی جالبه. آش پلاوی تاجیکی ما برای مهمانان و مهمان دوست مثلا مهمان میبیاد توی در معرکه در جشن ده آش پلاوی تاجیکی میکنیم. ما به آش معرکه ما نمیگذره. آها، معرکه همون مهمانی است، درسته؟ مهمانی ما به آش نمیگذره. فقط بعد تمام اینا برای آشه، درست؟ برای آش پلو. به اینا میگن کلب، اینا هم نوناییه که کلا میخورن، نون آمیانه شونه. سالاداشونه. خیلی هیجان انگیزه. میشه میشه بچشی؟
تشکر. تشکر. ببین چه جوریه. خیلی خوشمزه بود نه؟ این چیه مزهش گفتی؟ یه جوریه که نمیشه توضیحش داد. خوشمزه است، خیلی خوشمزه است ولی قابل توصیف نیست. شکمه این؟ روده؟ نه مال گوسفنده؟ شکمه همون که ما توی کله پاچه مال می‌ریزیم. گاوه. چه درختی بهش گفتم. عالی. تشکر. میگن که 18 سومه شما 10 سوم بدید. 10 سوم تخفیف میدن بهم. تشکر. تشکر ممنون. تا فهمیدن ما از ایرانی هم به همون چایی برامون ریختن هم به همون یه حلوای خیلی خوشمزه دادن. حلواشون شما را من مهمانداری کنم این از مغزی مقدمه میگویم به زبان تاجیکی مقدمه پس مقدمه این در اینترنت بسیار نوشته شده است درباره این با کلید شده می شود. اینم کلیدشه که دادن باهاش باز کنیم. حسین نگاه کن اینو امتحان کن. بخور ببین چقدر خوشمزه است. میگن که خیلی عالیه برای پوست و مو. بله روغنش فوق العاده است. آینده ملت بگید آینده ملت. ممنون. آینده ملت. بخور ببین چطوره. یوسفی گمگشته باز آید به کنعان غم مخور. دائما یکسان نماند حال دنیا غم مخور. اصلا غم نخورید. همش میشه. شما اسمتون چیه؟ اسم شما؟ اسم من مدینه بانو. مدینه بانو چه اسم قشنگی. رحمت مرحمت. خود شما هم زیبایی. بسیار. به چقدر قشنگ و خوبه همه چی. وضعیت یک خیار خسته در کنار باد. مدینه بانو بلدن که فارسی بخونن خط و رسم فارسی. خب اینجا چی نوشته؟ چجوری اینقدر سفر میرید. به شما کجا یاد گرفتین؟ من مکتب میانه در وقتش خواندگی بودم. برای همین میتونم خونده. خب حالا پرنیا کجا آوردیمون؟ اینجا یه رستوران پامیریه. پامیر یکی از قومیت‌های تاجیکه، یعنی یکی از قومیت‌های تاجیکستانه که غذاهای تاجیکی داره، غذاهای اصیلشون که حالا منو رو نشونتون میدیم دیگه. مرسی. خوبه اینجا. این فضای بیرون رستورانه. اومدیم اینجا یه فیلم بگیریم اول بعد بریم بشینیم برای غذا. اینجا آشپزخونه شه. به این آشه درسته؟ آش تاجیکی. آش تاجیکی. گوسفندی. چیا داره توش؟ گوسفند برشکه. گوشت دارد، برنج دارد، 2 نماد سبزی دارد. سبزی همون هویجه. سبزی همون هویجه. نه به جالب. آش گاوه این یکی. پس هم گاو داره هم گوسفند. روزی که ما امیزدن اکتیویتی شکو امون روز آش تیار کردن برای مردم. روز افتتاحیه‌شون برای اولین بار داخل این آش درست کردن. به مردم هدیه دادن. چه جالب. پس اینو به عنوان یادگاری نگه داشتن. هر روز استفاده نمی‌کنن. 3 تن آش. اونجایی که توی بازار نشونتون دادیم داشتن خرد می‌کردن هویجا رو برای این غذا خوردش می‌کنن. بعضی وقتا نخود داخلش می‌ریزن. بعد اینام دورچینشه. دورچینش چکه میذارن. یه مدل ماسته بهش میگن چکه. ماست حالت شبیه ماست چکیده. اون خوشتره. کم خوشتره. بخوریم ببینیم چه مزه‌ایه. یه چیز دیگه هم که جالب بود برام این بودش که مدل موی آقایون که حالا اینجا کلا همه آقایون کلا 2 الی 3 مدل موی تاجیکستان دیده میشه و این خیلی جالبم هست. خودشون تقاضای مدل موی عجیب غریب و خاصی رو نمی‌کنن و همه آرایشگرا همون 2-3 مدل انجام میدن. حالا با چند تا تاجیک در مورد این موضوع من صحبت کردم، خیلی برام جالب به نظر میومد. گفتن که اینجا ما به نظرمون میاد که اگر موهامون رو بزنیم بالا از اون اصلیت خودمون دور میشیم. خانوما هم همه اکثرا موهای بلند
و موی پسرونه برای خانومم اینجا دیده نمیشه. خیلی کم، شاید مثلا از هر 1000 نفر یه نفر، شاید حتی کمتر. سوری؟ اسم شما چیه؟ بیان. بیان؟ دشم. ها. یک هرگیزی گر مرا بر خاطرت نیار میماند از من به یاد و بار خاکستری سیگار بعدی تو دیگر شام و همسر معنای ندارد نبود ستیل و هم سرود معنای ندارد Звук поставим на всю и соседи не спят кто под нами внизу вы простите меня знаю чужое без вод и мы ставим это на повтор ревет мотор пускать вперед в центре уже отдыхает народ но шаг но снова все и снова добро пара друзей также подруг на сердце мечту бегать в беду в ответ подходи ко мне но не закрывай дверь я хочу побыть с тобой наедине за стеной бита паскремень это юность моя это юность моя تشکر. فارسی آهنگای فارسی چیزی دوست داری؟ یه شعرهای سرد شدی درد شدی سوخت دلم گفتم دور شدی کور شدی سوختم و ساختم Do you speak Quran language or فارسی English? فارسی حرف میزنی. انگلیش هم حرف میزنی. So what you record? Persian Explorers. Do you know this flag? Bapesh. Ah. Flag Tajikistan forward. تاجیکستان. Tajikistan people never give up, you know. It's the most strong nation. حالا اومدیم پارک کوروش، یکی از جاهاییه که برای زندگی شبانه میرن. اون بالا اون کوروش رو میتونیم اون وسط ببینیم، اگه دقت کنیم میتونین کی و اون ر که روسیا شبیه پی می نویسن رو ببینین، اوشون هم شبیه وای می نویسن. کلا توی دوشنبه یه سری پارک هست که بهترین جاست برای دیدن زندگی شب مردم. آدما میرن معاشرت میکنن و وقت میگذرونن و قدم میزنن و یکی از اون پارک‌ها پارک کوروشه که خیلی وقتا فستیوال برگزار میشه اینجا که امیدواریم ما هم بتونیم اون جنبه‌ش هم ببینیم. حالا رسیدیم تو همین باغ کوروش به کوروش کبیر. اینم از مجسمه‌اش که توی تاجیکستان هست و توی ایران نیست. و حالا دیگه مریم جون و مجید جون هم بهمون اضافه شدن. ببینید چقدر اینجا شبیه خیابونای اروپاییه. حداقل منو یاد خیابونای اروپایی میندازه که وسطش پارکه، این ور خیابونه، این ور ماشین میاد، اون ور ماشین میره و وسطش هم یه پارکه که میتونیم قدم بزنیم و تو شبش هم حسابی چراغونی کردن. آره، تاجیکستان و شهر نور. الان اومدیم کاخ نوروز و منتظریم که دوستای خوبمون هم از راه برسن، بریم داخل این کاخ که پشت سر من‌ها رو بهتون نشون بدیم. این پرچم‌ها رو هم یه توضیح بدم راجبش. این پرچم تاجیکستان که می‌بینید اینکه رنگش دقیقاً مثل رنگ پرچم ایرانه ولی برعکس اتفاقی نیست. اینا دقیقاً بعد از اینکه از شوروی استقلال میگیرن میان رنگای پان ایرانی رو انتخاب میکنن، فقط جای سبز و قرمزش رو برعکس میکنن که فرق کنه با پرچم ایران. و اون علامت وسطش که میبینین یه دونه تاج با 7 ستاره. اون تاجش در واقع همون نماینده تاج سامانیانه که میگن سامانیان بنیانگذار تاجیکستانن، واسه همین اون تاجه رو گذاشتن. تازه حتی کلمه تاجیک از تاج میاد، یعنی در زمان قدیم مردم این ناحیه رو اسمشون رو گذاشتن تاجیک به معنی اهل تاج. کدوم تاج؟ تاج سامانی. به خاطر همینه که اصلا عکس تاج گذاشتن رو پرچمش 7 ستاره هم. به خاطر اینه که عدد 7 توی فرهنگ قدیم ایرانی و تاجیک عدد مقدسیه و همچنین میگن
مثلا بهشت 7 طبقه داره و این حرفا. قرمز رنگ طلوع و پیروزی، سفید رنگ خلوصه و سبزم که سرسبزی و سرزندگی و همچنین نماد نوروزه. حالا که صحبت از نوروز شد و داریم میریم وارد کاخ نوروز بشیم، همینجا جا داره که راجع به ارزش نوروز تو تاجیکستان یه صحبتی بکنم. اینجا نوروز مهمترین جشن ملیه و دیدنی ترین مراسم عمومی نوروز تو کل دنیا رو دارن. در سر تا سر کشور و جای جای شهرها جشن‌ها و رقص‌های خیابونی برگزار میشه و چند روز کل زندگی آدما میشه فستیوال نوروزی. نمونه ای از فیلماش از دوستامون گرفتیم که بهتون نشون بدیم. ما هم خودمون نیت کردیم دفعه بعدی برای نوروز بیایم تاجیکستان. خب حالا من گفته بودم اول ویدیو که اینجا تنها کشور فارسی زبان آزاده. راجع به این آزادی یکم باید بیشتر توضیح بدم. از لحاظ پوشش، مذهب و نوع زندگی همه آزادن. منتها در عین حال یه رئیس جمهور دارن به اسم امام علی که از همون موقع که از شوروی استقلال گرفتن رئیس جمهورشون بوده و الان 30 و خورده ساله که عوض نشده و تا جایی که از خودشون و ایرانیایی که اینجا زندگی میکنن فهمیدم هولوش 90% عاشقشن، با وجود اینکه اسماً رئیس جمهوره ولی در عمل خب این همه سال رئیس جمهور بوده، دیکتاتور هم هست دیگه. خیلی جالبه که یه سری قوانینی وضع میکنه توی این کشور که شاید از دید یه آدم خارجی ضد حق و حقوق آدما باشه. دلیلی که اینقدر بهش اعتماد دارن اینه که همون موقع بعد از استقلال از شوروی اینجا خب بعد جنگ بوده و حسابی قحطی زده شده بودن، خیلی شرایط اقتصادی بد بوده و این امام علی رحمان میاد اینا رو از قحطی نجات میده و شرایط اقتصادیشون رو خوب میکنه، مردم به یه شرایطی میرسونه که همه معیشت مناسبی دارن و در نتیجه همه عاشقشن و حسابی بهش اعتماد دارن. به خاطر همینه که وقتی قانون میذاره هرچند که دیکتاتوری باشه مردم بهش اعتماد میکنن و میگن مصلحتمونه. مثلا میگن که اینجا قبلا عروسی که میگرفتن چندین شبانه روز عروسی بوده، یک مرتبه میاد میگه که چه خبره، چرا اینقدر ریخت و پاش میکنین، یه سریاتون نون شب ندارین، بعد اومدین وام میگیرین که بیاین عروسی 3 شبانه روزه بگیرین، دیگه باید کامل جمعش کنین و عروسی حد اکثر 3 ساعت میتونه باشه و تا این قانون رو وضع میکنه تمام دیگه هیچ کس نه اعتراضی میکنه نه هیچی. مثلا قانون گذاشته که توی مدرسه کلاس رقص اجباریه و کلا رقص رو یه چیز خیلی عادی کرده توی فرهنگشون. حتی مسلمانای خیلی مذهبی هم اینجا با رقص مشکلی ندارن چون که رئیس جمهور اینو جا انداخته توی فرهنگشون. کلاس رقص از بچگی میرن و کلا رقص رو از بچگی یاد میگیرن، حتی مذهبیاشون هم میرن خیلی راحت میرقصن. خود رئیس جمهور توی تلویزیون ملی رفته رقصیده و مردم رو دعوت به رقص کرده و کلا فضا رو طوری ساخته که مردم با رقص اصلا نسبت به رقص هیچ ذهنیت بدی ندارن. قربون تو، سلام، چطوری؟ اینجا بهش میگن کاخ نوروز. 4 هکتار است، 4000 نفر داخلش کار کردن، 4000 تا صنعتگر تاجیک داخل این کار کردن و خیلی زیبا هست داخلش. حدود 5 سال طول کشیده اینو درست کردن، تا سال 2004 5 سال طول کشیده اینو اوکی کردن. حالا میان نشونمون میدن، میریم داخل برامون توضیح میدن کامل. این بچه‌ای هم که اینجا وایسادن با لباسای خوشگلشون اومدن اینجا عکسای فارغ التحصیلیشون رو بگیرن. تا سن 18 سالگی هیچ دینی اینجا تدریس نمیشه، یعنی تا سن 18 سالگی کاملا آزادن که آزاد زندگی کنن و 18 سالگی به بعد زمانی که کاملا به اون یه تفکر کامل رسیدن میتونن خودشون انتخاب کنن.
کاخ نوروز یه شاهکار معماری و هنریه که به دستور رئیس جمهورشون ساخته شد و فقط به دست خود تاجیکان و سال 2014 افتتاح شد. کاربردش برگزاری مراسم دولتی بین المللیه، ولی علاوه بر اون هدفش این بوده که هنر و فرهنگ تاجیک رو به صورت برازنده به نمایش بذاره. یه راهنما بهمون دادن که قسمت‌های مختلف این کاخ رو بهمون نشون بده که حالا میریم با هم ببینیم. در دوام این ساختمان فقط هنرمندان محلی کار کردند. این ایده پرزیدنت ما بود. همچون این نقش و نگارها از تاریخ قدیممون، از تخت جمشید، از زردشت، من این نقش و نگارها هست. عمر خیام، شاهنامه فردوسی، گلستان سعدی شیرازی. این از نمودهای سنگ چیندگی. این رنگ نیست، این سنگ. سمی پرشس استون. الان توی قسمت پشتی کاخ نوروز قرار داریم. اینجا یه دریاچه هست که مصنوعیه، به صورت طبیعی نیستش و این ستون هم از تخت جمشید الهام گرفته. تو این قوریا داره دوغ در میاد. این دوغو نمیشد ازش صرف نظر کرد واقعا. وای چقدر با نمک شد دیدی؟ من اینو میگفتم ببین. فلفله؟ فلفل، نمک. توش فلفل بزنم یکم تندم بشه. نمک داره خودش. اوکی. همین الان رسیدیم به باغ استقلال و اینجا یکی از ورودیاشو. این پارک کلی ورودی‌های مختلف داره، هر کدومش یه سردر خیلی خوشگل و جذابه. وسطش هم یه دونه برج قشنگه بهش میگن برج استقلال. اون تاجی که بالاشه علامت خود تاجیکستانه که قبلا راجبش صحبت کردیم، تو پرچمشون هم هست. تاج سامانیه بالای این برج. داخل این پارک مراسم مهم برگزار میشه مثل مراسم نوروز و اون بالا اون تاجی که میبینید کامل از طلا درست شده. ما شدیم از هم جدا، رفتی از من اما تا کجا. حالا رسیدیم به باغ ارم یا باغ بوتانیک. یکی دیگه از باغای بسیار با شکوه شهر دوشنبه. ببینید اینجا نعل خوشبختیه، اینجا هم نوشته ببینید خوشبختی. مشخصه دیگه نه؟ واضحه. قبول داری؟
پارک 2 غذای محلی تاجیکی سفارش دادیم، قورتاب و مانتی که میخوایم امتحان بکنیم و ببینیم توی چه مزه‌ایه. دوستامون میگفتن که اینا خیلی غذاهای خوشمزه محلی تاجیکیه. یا سالاد شیرازی رو ریخته باشیم روی کشک بادمجون. امروز 2 سری سالاد شیرازی اینا بهش توهین کردن. یه دور ریختنش تو دور، یه دور هم ریختنش روی نور. چی؟ خوش بادمجون؟ نه گفتم انگار روی کشک بادمجون ریخته باشه. حالا بذار اینو امتحان بکنیم. خب من یه دونه برمی‌دارم شبیه دامپلینگای چینیاست. این هم وسطش گوشت هست، گوشت و پیاز و حالا ادویه که اینجا بیشتر زیره میزنن، یه خمیر رو پهن میکنن، اینو میزنن وسطش میپیچن و بعد بخارپز میشه. خیلی خوبه. خب تا غذامونو خوردیم دوباره اومدیم یه قسمت دیگه. اینجا هم دوباره یه رستورانه ولی بهش میگن چایخانه راحت. اینجا یه چایخونه خیلی قدیمیه و چندین بار اومدن خرابش کنن، مردم نذاشتن. یه پاتوق خیلی باحال و سنتیه دیگه. میخوایم با آقای یونس یکم بشینیم گپ بزنیم کلا راجع به زندگی جوونا توی دوشنبه و حالا مسائلی که جیف الوداع بیاد و راجع بهش صحبت کنیم. حالا اومدیم توی شهر نورانی دوشنبه در شب، داریم با بچه‌ها قدم میزنیم و گپ میزنیم. بریم این شهر رو توی شب هم ببینیم که خیلی نورپردازیاش واقعا زیبا و فوق‌العاده است. سلام. سلام. من حسین هستم. از ایران. چه اسم شما چیه؟ رفنیه. خیلی خوشوقتم. اهل دوشنبه هستین؟ اهل کلاب هستم لیکن در دوشنبه زندگی میکنم. آها. چند ساله؟ 21 ساله. 21 سال. 21 سال دوشنبه بود. نه خودم 21 ساله نو 10 سالشه که در دوشنبه هستم. آره خیلی لباس قشنگی داری. این لباس ملی ماست. بله ملی تاجیکانه. بله بسیار عالی. از شناسایی خیلی خوشحالم. تشکر. خرسند شدم. خب نه تشکر. جمعه شنبه یک شنبه همه جا روشنه. آره. آها. شبا دیگه اصلا دیگر نمود به نظر میاد. باغ استاد رودکی اومدیم حالا. بچه‌ها هنوز دارین گل میگین و گل میشنوین؟ بله گل میدیم و گل انرژیمون ولی داره تموم میشه. میخوایم بریم سوسکیری خوریم. داره میگه که همین الان غذا خورده، دو بارم غذا خورده و میگه که حالا چی بخوریم. خوبه باریکلا. تو سن رشد دیگه. الان داریم زیر ستاره‌های آرزو راه میریم و همش آرزو میکنیم. یکی دیگه از اون نورپردازی‌های قشنگی که گفتم توی تاجیکستان کاملا پره و این وسط خیابونه، این خیابون رودکیه. آها. اینجا دانشگاه ملیه توی خیابون رودکی. این ساختمونی که میبینین دانشگاه صنعت و طراحیه و این ساعت بالاش خیلی جلوه قشنگی داره. بغل این ساختمون نورانی. این ساختمون خوشگلی که میبینین سینمای وطنه یا سینمای خیلی قدیمی. این همه زیبایی که دارین میبینین و بازم میبینین تا روزی که هستید اینجا. این همه یعنی اول میگیم که شکر بر خدا، بعدش هم تشکر به این جناب عالی محترم امام رحمان رئیس جمهور. هرچی آبادی کرده این کس کرده تاجیکستان. دستش درد نکنه. بریم داخل این مشروب فروشی فیلم بگیریم. این باری که اومدیم برای شب دوره همی اسمش هست کریوکی کلاب وایس. جالبه داخلش کریوکی، طبقه پایینش کریوکی برگزار میشه. این هم فضای داخلی رستوران. این هم از میز مزه ما برای امشب که با این آبجوامون بزنیم.
سلامت. روز سوممون هست توی دوشنبه. الان اومدیم موزه ملی تاجیکستان و اینجا هم یه مجسمه کوروش کبیره. اینجا هم با خط خودشون نوشتن کوروش کبیر. حالا یه نکته دیگه هم می‌خواستم اضافه کنم راجع به صحبتایی که قبلا راجع به آزادی مذهبی و انتخاب دین و فردی بودن دین توی این کشور وجود داره. کلا توی این کشور برای اینکه دین یه چیز شخصی باقی بمونه و یه چیزی نباشه که مردم میرن همدیگر رو مجبور میکنن یا خیلی تبلیغش میکنن توی جامعه، کسی اجازه نداره در ملأ عام مثلا بیاد نماز بخونه، عبادت کنه و اینجور چیزا. میگن این عبادت ها مخصوص داخل مسجد، داخل کلیسا، داخل کنیسه، هر دینی که دارین مخصوص اون فضاست. از اون طرف هم مشروب خوردن هم در ملأ عام مجاز نیست. اونم میگن اونم جای خودشو داره، تو خونت، توی بار، توی اینجور چیزا. همونطور که قبلا گفتم یه سری قوانین سفت و سخت دارن که شاید خود من مثلا احساس کنم که یه ذره خلاف حقوق انسان هاست، ولی تا وقتی که مردم کشور تا این حدی که من متوجه شدم دوست دارن این رئیس جمهور رو و بهش اعتماد دارن برای قوانینی که میذاره، من که به شخص در جایگاهی نیستم که بخوام ازش انتقاد کنم. نیکا و پریان هم اومدن و با هم وارد موزه شدیم. یه تور گرفتیم که ایشون قراره بهمون تور بدن. خودتون رو معرفی میکنین؟ من باقی‌زاده محمد زکریا، کارمند آثارخانه ملی تاجیکستان. نوشته شده از دوره عبدالبریج از زمان یونان باختری هست. علوم حقوق بشر نیست، از طرف کوروش کبیر نوشته شده است. کلاً 8 تا پوزیشن مختلف بودا وجود داره که یکی از پوزیشن‌ها بودای خوابیده است. کاش میشد بوشو برای شما فیلم بگیریم، خیلی خوشبوه. با عجب دشت گلیه. این همون دومین بزرگترین پرچمیه که ساخته شده تو دنیا. اینو همینجا پیدا کردیم روی پله، یکیش احتمالاً کنده بودش، خیلی هم روی خوب میده. من میخوام همینجا به تک تک شما که دارین این ویدیو رو میبینید اینو تقدیمش کنم. اینجا دانشگاه پزشکی دوشنبه است و همونطور که توی بخارا هم دیده بودیم اینم مثل همون جلوش مجسمه ابن سینا زدن، افتخار علمی ایران و ایرانی و همچنین تاجیکستان و ازبکستان البته، و اسم دانشگاهش هم گذاشتن دانشگاه پزشکی تاجیک ابن سینا. سر اومدیم داخل دانشگاه رو ببینیم. اینم رئیس جمهور امام علی. این یه رستوران معروف به اسم یک چنار، طرب خونه هم بهش میگن. یعنی چه خبر، چجوریه بهش میگن طرب خونه؟ موزیک داره و رقص. آها. شاید باورتون نشه ولی همین الان یهو دیدیم که اینجا عروسی تاجیکی گرفتن تو خیابونه که داشتیم میرفتیم و زدیم بغل و حالا میخوایم بریم داخل یکی این عروسی تاجیکی رو براتون فیلم بگیریم. مثل که خیلی اوکی ان که توی عروسیاشون بقیه برن وارد بشن و فیلم برداری کنن، ولی حالا به هر حال بریم که اجازه هم بگیریم.
خیلی خوش شانس بودیم که تونستیم عروسی تاجیکی رو ببینیم. خیلی جالب بود عروسیشون. دیگه ما بیشتر از این نمیتونستیم، وقت نداشتیم بمونیم تو عروسیشون یا بزن برقصا رو بگیریم، ولی همینجا در همین حد که تونستیم مدل سالن، مدل آرایش، مدل لباسای مهمانان رو ببینیم. خیلی جالب بود. تزیینات خوراکی پیش غذا خیلی عالی، پیش غذایی بود. اینجا بهش میگن طربخانه که همون میشه رستوران با موسیقی. شبا هم رقصای مختلف از رقصای عربی گرفته تا رقصای تاجیکی و رقصای مختلف دارن. و دیگه حالا ما 2 تا رستوران دیگه در ذهن داریم برای رفتن که انواع رقصای مختلف رو ببینیم. متاسفانه دیگه به اینجا نمیرسیم، اما همینجا اومدیم ظهرش رو بگیریم و بریم برای مقاصد بعدی. آقا مهدی هم معرفی کنیم، داداش مریم جون هستن و توی نارک زندگی میکنن، درسته؟ بله، شهر نارک که قراره بریم ببینیم. حالا امروز اومدن اینجا که در خدمتشون باشیم، در ادامه هم باز بیشتر باشون هستیم در ادامه سفر. تشکر. حالا اومدیم باغ فردوسی که یه مجسمه فردوسی هم داخلشه، بریم با هم ببینیم. ورودیش این بره. اینم مجسمه استاد فردوسی در پایتخت تاجیکستان. این رستوران بخارا. رستوران رو ببینیم و بعد انتخاب کنیم کدوم رو بریم، یعنی رستوران هاپینگ می‌خوایم بریم. اینم بهار عجم، بخوری عجم. آره شما تو کامنت ها برام بگید فعلا به نظرتون کدوم از این رستوران ها خوشگل تر بود؟ سومین رستورانی که اومد رستوران انزو هستش که میگن خیلی داخلش رو خرج کردن داخل این رستوران رو و میخوایم اینم ببینیم بعد تصمیم بگیریم که کدوم رو بریم. برو بریم. پرنیا رفتش لباسش هم عوض کرد، تیپ زد که برای شب تو رستوران ها فقط ما آبرومون بره. خیلی شیکه. اینجا رو ببین چه باحاله. خیلی خوشگله. کله همه هنرمندا و دانشمندا و نمیدونم شخصیت‌ها رو زده اینجا. وای این رستوران فکر کنم از همه‌شون بهتر خواهد. آخرش این سه تا رستوران رو دیدیم ولی اومدیم لاتینا. نمیدونم چی شد ولی آخر این انتخاب شده مثل اینکه دیگه این گزینه هم اضافه شد.
تشکر. این رستوران برزیلی هستش که همینجوری برامون گوشت میارن تا اینکه بهشون بگیم دیگه نمیخوایم. گوشت انواع و اقسام گوشت‌های مختلف رو میارن و همچنین موسیقی زنده داره. تو مثل شابیته شعری که نمیاد وسط دفتر، تو مثل پرواز زیبایی روز سوممون در دوشنبه و روز پنجممون در تاجیکستان رفتیم بیرون شهر دوشنبه که قلعه تاریخی حصار رو ببینیم. غرق دریای غمانم، راه آبادی کجایی؟ یک قلم شک و گمانم، راه آبادی کجایی؟ گویم ار سوزد زبانم ورنه سوزد استخوانم، در زمانه بی زمانم، راه آبادی کجایی؟ الان وارد شهر حصار شدیم. این ساختمون خربزه‌ای که الان دیدین گفتن چون که توی حصار خیلی خربزه کشت میشه، این ساختمان نمادین هم به شکل خربزه درست کردن و احتمالاً یه آمفی‌تئاتری چیزیه. نشعه سوری نمانده، لمعه نوری نمانده، در زمین و آسمانم، راه آبادی کجایی؟ مرده ها بی گور مانده، زنده ها بی شور مانده، خاکدان شد خاندانم، راه آبادی کجایی؟ اومدیم قلعه حصار، یه قلعه خیلی قدیمی نزدیک شهر دوشنبه توی شهر حصاره. میگن ساختار اولیه‌اش بین 2500 تا 4500 سال پیش ساخته شده بوده. البته بارها بازسازی شده. حالا آقای اکمل توضیحات کاملتر راجع به این قلعه بهمون میده. درست قید کردید. وادی حصار که مرکز شهر باستانی حصار بود، در گذشته قسمت شمالی باختر را تشکیل میداد، باختری قدیم و باختری های قدیم در اینجا جای زیستی آدمان را تأسیس دادند زیاده از 4000 سال پیش و در عصر 19 حصار شد پایتخت بخارای شرقی قبلا از شوروی و تا سال 1920 ارزی هستی داشت. بعد از آن که تاجیکستان شوروی تأسیس یافت، دوشنبه یکی از دهه‌های بزرگ حصار پایتخت شد و حصار از بین رفت. اما تاجیکستان امروز آثارخانه زیر فضای کشاد تأسیس داد تا که تاریخ این موضع از بین نرود. و کاربرد قلعه چی بود؟ همین قلعه. خب این قلعه پایتخت بود، پایتختی وادی حصار سر اول. داخل خود قلعه که از 3 قسمت عبارت است، حاکم،
хизматгоронаш ва сарбозонаш мезистанд. Гирдогирди қалъа шаҳр буд ва аз он ёдгориҳои меъморӣ дар поён мадрасаи кӯҳна бо гумбаз, мадрасаи нав дуошёнага ва як мақбара пушти мадрасаи кӯҳна ҳаст ва як масҷид дар дохили деҳа. боқимонда ёдгориҳои меъморӣ солҳои 20 ва 30 қарни 20 хароб карда шуда. سلام. این دختر خوشگل ما هست. اسمت چیه؟ نمیتونم صحبت خیلی. یه شکلات بخور. خوشگلم. این دوست منه، قبلا هم اومدیم اینجا با هم کلی دوست شدیم. خیلی خوشگلی هم نشون داده. فوق‌العاده خوشروه، چشمای قشنگی هم داره. چرا این دوتا دختر لباسایی که پوشیدن خوشگله. لباسای زیبایی. شما تاجیک هستی؟ تاجیک صحبت نمی‌کنی؟ این کس تاجیک؟ این کس نه. این کس از روسیه. از روسیه. خوشحال شدم. ما به مناسبت سالگرد عروسیمون اومدیم لباسای تاجیکی پوشیدیم که مدل تاجیکی هم سالگردی جشن بگیریم. مدل لباسای عروس‌داماد تاجیکی. عروس‌دامادا این شکلی میپوشن واقعا؟ چه با شما لباس بدخشانی تنتون؟ من بدخشانی. اونم لباس خانم کولابی. عروس و دامادمونه که از یک ولایت دیگه هست. آره دیگه ما کلا بین‌المللی کار میکنیم دیگه. ایشون شیرازی بودن، من تهرانی، اینم همین شد. از اینجا یه ولایت بدخشانی ولایت کولابی. حالا داریم میریم قسمت‌های بالایی تر قلعه که از اونجا منظره شهر رو ببینیم و کل این قسمت قلعه رو. منم گرمم شد دیگه، این شاله رو در آوردم، سشن عکاسیمون هم انجام دادیم و حالا داریم میریم که قلعه رو ببینیم.
سمت نارک، داریم از جاده زیباش گذر میکنیم و آقا مهدی یه توضیح خواستم بدن راجع به این مسیر. این مسیر از دوشنبه میاد شهر بردت، بعد شهر نارک، شهر بعدی دنقره، بعد کولا به باستانی که شهر خیلی قدیمیه، بعد از کولا میریم شوراباد و درواز دیگه از شوراباد به اون طرف میشه ولایت بدخشان. اینجا ولایت ختلانه یا همون ختلانی که قدیم بوده. بعد از شوراباد و درواز دیگه ولایت بدخشانه تا میریم پامیر، همون بدخشان یا پامیر، کوه پامیر، بعد میره تا مرز چین. اینجا بغل جاده دوغ میفروشن. این دوغ سبزی و دوغ خالی. سبزی چیه آقا جان؟ گشنیز پودینه. گشنیز و پودینه. خوبه؟ عالیه. فلفل میخورین تندی؟ آره. اینجا بالای کوه هستیم، بالای گردنه نارک. از دوشنبه به نارک بالای گردنه هستیم که 2 کیلومتر جلوتر تونل میشه، تونل 5 کیلومتری که دیگه وارد ناحیه نارک میشیم. پامیر یکی از جاذبه‌های اصلی تاجیکستانه، کوههای پامیر که ما وقت نمی‌کنیم تو این سفر بریم، خیلی دوره از اینجا. فقط این جاده رو تا یه جایش میریم تا نارک میریم، یه طعمی از این طبیعت و این جاده میچشیم. منتها اون رشته کوههای پامیر رو بهش میگن پشت بوم دنیا. متوسط ارتفاع کل رشته کوه‌ها رو حساب کنی حتی از هیمالیا هم بیشتره. البته سرش بحث است به خاطر اینکه بستگی داره متوسط رو تو چه مساحتی دقیقاً حساب کنی، کجا رو جزء رشته کوه حساب کنی، ولی طبق یه سری حساب کتابای خاص پامیر میشه پشت بوم دنیا. خیلی اصلا میان تاجیکستان که فقط همین پامیر و رشته کوه‌ها رو ببینن. ما هدفمون یکم فرق داشت، اومدیم خود فرهنگ رو بیشتر ببینیم و یه طعمی از طبیعت هم بچشیم. رسیدیم به شهر نارک و این پشت سر من درچه نارک رو میتونید ببینید که اینجا مثلا شمال خودمونه که همه میرن برای تفریح و اینا. کلی ویلا باغ داره که خیلیاشو اجاره میدن و مردم میان اینجا استراحت میکنن و سوار جت اسکی میشن، شنا میکنن و دیگه از طبیعت لذت میبرن. اینجا الان این خونه ویلایی ها رو میبینیم که مردم از دوشنبه میان، شنبه یک شنبه رو اینجا میگذرونن، با کل خانواده میان یکی از این ویلاها رو میتونن اجاره کنن و توش بمونن که یه سریاشون هم که شخصی مال خودشونه. آره این یکی از نمونه های ویلا هاست که دیگه اجازه گرفتیم که بیایم فقط از تو قسمت حیاط یکی از این نمونه یه فیلم برداری بکنیم و دیگه برای شما نشون بدیم. اینجا یه سری از این رستوران هم دارن، هنوز البته فعالیت شروع نکرده انگار، ولی روی تخت میشینی کنار آب غذا میخوری. اون رستوران هایی که اون بر خیابونن بغل رودخونه‌ن، اونایی که این طرفن بغل دریاچه‌ن. اینجا الان نگاه میشینی روی این بغل دریاچه و جتسکی و اومدیم بالای سد نارک. اینجا تا سال 2012 بلندترین سد دنیا بوده. ولی الان دیگه نیست. الان دیگه نیست ولی منظرش خیلی قشنگه. این طرفش رو نگاه کنی قشنگ شیب داره، در صورتی که از روبرو داشتیم می اومدیم به نظر می اومد یه دیوار صافه. نشست هلیکوپتر رئیس جمهور اشخاص مهم کشوره که میان اینجا، از اینجا میان سد رو میبینن و دوباره برمیگردن. چه منظره خوبی به سد داره. اونم پرچم تاجیکستان و یه مشت نوشته به روسی. یه
سری خونه ویلایی تفریحاتیه که فقط هم کله گنده ها میتونن بیان اینجا بسازن و جالبه که این خونه ها شناوره به خاطر اینکه ارتفاع اینجا سطح آب اینجا هی بالا و پایین میشه، پشت سد رو باز میکنن میبندن و اینا بالا پایین میشه، واسه همین خونه هاشون شناور ساختن که با آب بتونه بالا پایین بشه. حالا زوم کنیم ببینیم. اینجا هم اسکله قایقشه که میبینین سوارش میشن و میرن سمت خونه ویلاییاشون بغل کوه. حالا اینجا وایستادیم بغل یه قسمت از دریاچه که یه سریا میان شنا میکنن، بیشتر البته بچه‌هان. حالا اومدیم ببینیم. اینجا هم از بالا این لوله میپرن تو آب. آقا اسم چیه؟ اسم چی؟ عثمان. عثمان. این آقا عثمان ما رو شناخت توی جم ترافل ما رو دیده بود. چقدر بامزه. بیا تو کانال یوتیوب خودمون ما رو ببین. این باز دوباره اینجا میبینیم که اون طرف حالت دریاچه داره که بچه‌ها دارن شنا میکنن و این طرف خیابون رودخونه است و کلی جریان داره. اومدیم بالای کوه. اینجا یه مجموعه بازار و رستوران داره که نزدیک به همین دریاچه است. یه ویو خیلی خوب داریم. اومدیم اینجا کلبچو بزنیم و بریم برای مقصدهای بعدی. اینجا ببین چقدر فاز محلی داره، من خیلی حال کردم. بیا بریم یه قدمی بزنیم توی محلی ترین قسمتی که توی نارک داریم میبینیم. اینا همینجا بازار داره. تشکر. حافظ. از شیراز هستم من. آفرین. بی حد دوست می‌دارم. چقدر خوب. عاشق حافظم. فارسی میتونی بخونی یا باز که خط چی داغه این درجه هست. دونه دونه بهشون بگو چیه؟ سلام. نام شما چیه؟ هومن؟ خوشبختم. خوش. میدونه راجع به کامران. چه خوب. خب اینجا چی دارین شما؟ اینجا دنگیچه، اوقاتی دلده. زبونه. این زبونه؟ این خوشمزه. به به. دیگه چی؟ من پوچک هستم. پس اینجا کله پاچه گاوه. کله پاچه. بخینیکا دلیکاتس. تاجیک‌ها کله پاچه گوسفندی نمیخورن. یعنی پاچه گاو میخورن. سلام. تشکر. این چیه؟ آشه؟ آشه. چقدر جذابه. آش تاجیکی. آش تاجیکی؟ به به. اینم اینجا هم نوشته آشخانه. شما اهل کجا هستین؟ اهل تاجیکستان. نه اهل کجای تاجیکستان؟ اهل نورک. نورک؟ تشکر. اسمتون چیه؟ انوشیروان. انوشیروان. چه خوب. انوشیروان. بسیار بسیار خرسندم. همینجا نارک زندگی میکنین شما؟ چه خوب. کجا؟ همون پایین توی شهر؟ توی شهر زندگی. توی شهر. بسیار عالی. خیلی جای باصفا و قشنگه اینجا. آقا اسم شما چیه؟ اسم شما چیه؟ خسرو. چی؟ خسرو. خسرو. آقا خسرو و شیرین. همینجور که گپ میزدیم این آقا خسرو یا محبت کرد و گفتش که مهمان اومده براش آش بریزیم بدیم. کلا این مردم تاجیک از وقتی اومدیم همینجوری مهمان نواز بودن و مهمان نوازی کردن. تشکر. مرسی. بزن دام بگیری برا. تشکر. قربان شما. اومدیم نشستیم توی این فضای بسیار جذاب و سنتی و محلی که غذاهایی که میارن رو امتحان کنیم. الان البته این آش خارج از برنامه بود، همونیه که اون دوستامون مهمون کردن. بقیه‌اش چیه؟ اول از همه بگم که اینجا خیلی شبیه فشم و درکه است، به جز اینکه حالا رودخونه نداره ولی آش رشته داره. نگاه
شیشلیک هم نداره، ولی خب به هر حال این به نظرم خیلی جالب بود. توش ماست ریخته بودن و یه چیزی سس تند. مزه آش رشته میده؟ آش بریده بهش. آش بریده آره، بهش میده. غذای دیگه‌مون الان زبونه. به چقدرم هیجان انگیزه این همه زبون. این یکی چیه؟ این سوپ چی بود؟ این دله هست که از کله پاچه استفاده میکنم، مثل شکمبه، پاچه، زبون و حبوبات. به اینکه کله پاچمون کامل بشه گفتیم یه تیکه پاچه هم بیاره امتحان کنیم. کاملش رو سفارش ندادیم چون خیلی گنده است پاچه گاو، ولی حالا این کوچولو رو ببینیم چجوریه. خوشمزه است ولی خیلی چرب لامصب. الان اومدیم پیش آستان عزیز که اومدش تو رستوران بهمون شیرینی خیلی خوشمزه داشت که مادرش درست کرده بود. شیرینی کنجدیاش خیلی خوشمزه بود. من دوباره اومدم ازش بگیرم. آستان اهل کجایی؟ نارک. چند سالته؟ 16 سالته. آره مادرش واقعا کار شیرینی پزیش خیلی خوشمزه بودش. حالا اومدین میتونین از شیرینی قلبی ها ازش بگیرید. دست در نکنه. تشکر. دست در نکنه. اینجا انارباغه، یه باغ خیلی بزرگ تو نارک پر از درختای انار و درختای دیگه هم داره که برششون دادن به شکل‌های بامزه و متفاوت در آوردن. خوب هستین؟ سلام. شما اهل نارکین همه؟ همینجا زندگی میکنید؟ این دور و بر زندگی میکنید؟ چه خوب. عالیه، بسیار نغز است. آره میگین شما؟ شما فیلم های ایرانی میبینین؟ آهنگ ایرانی گوش میکنین؟ چی میخونید؟ رشته چی میخونید؟ طبی میخونید؟ چند سال باید بخونید طبیتون تموم؟ 4 سال میخونید تموم میشه دیگه؟ آها، بعد پزشک میشین بعد 4 سال؟ چه جالب. خوبه. چه زود میشید پزشک. خیلی خوب. دوست داره همینجا بمونی؟ فشرده است. 1 2 3. آخر ما دوباره برگشتیم این دریاچه. گفتیم واقعا حیفه اینجا رو ترک کنیم بدون اینکه تو این دریاچه نارک یه شنایی کرده باشیم. خیلی خوبه آبش، خیلی خوبه. حتی همون یه لحظه احساس سرما رو هم نداشت. برگشتیم به شهر دوشنبه و پرنم اومد دوباره پیشمون. سلام. آره دیگه امروز درس داشتش مونده بود خونه و شب و قراره دوباره بریم با هم بگردیم. اومدیم پارک علی شیرنوایی، مجسمش پشتمون. روز آخرمونه توی تاجیکستان. یکم دیگه تو شهر دوشنبه تاجیکستان با هم دیگه راه میریم و گپ میزنیم. اینم مجددا کوروش کبیر. باید تو تمام ولاگ‌های تاجیکستانمون این
کوروش کبیر رو نشون بدیم که چقدر مردم تاجیک به تاریخ و تمدنمون اهمیت میدن و افتخار میکنن. اینجا ساختمون اپرا بالت، توش برنامه‌های نمایش و اپرا و رقص و اینجور چیزا برگزار میشه. ولی یه نکته جذابی که داره اینه که کل روبروی این ساختمون رو توی مراسم میبندن، مراسمی مثل نوروز و فستیوال‌های دیگه، کلا برنامه‌های مختلفی که دارن اینجا رو میبندن. کل این قسمت مردم جمع میشن برای اون اجرا یا برنامه. عاشق دو زلفی پریشانت هستم من، میدانی یا نه دلبرم عاشقت هستم من، میدانی یا نه عاشق دو زلفی پریشانت هستم من. رسیدیم به خیابون صدبرگ. الان مریم جون توضیح میدن. اسم این خیابون چی بود؟ خیابون صدبرگ. صدبرگ؟ آره. یعنی مثل دفتر صدبرگ؟ آره، یه مرکز خرید اینجا هست که اسمش صدبرگه. این مرکز خرید همه لباس و همه چیز داخلش هست، حالا موبایل فروشی و خدمات‌های مختلف همه چیز داره. عموما مردم میان اینجا چیزاشو خرید میکنن. این خیابون هم کلا دستفروش‌ها هستن، چیزای قیمت‌های مناسب‌تر هست. مثلا میوه جور چیزا که میرن بازار مهرگان و قیمت مناسب‌تر و حالا دم دست بخواد باشه از این خیابون خرید میکنن. آها، آره دیدیم خیلی جو باحالی داره، یه حالت بازاری و همه دارن توش راه میرن و خرید میکنن. گفتیم بیایم ما هم یه قدمی بزنیم. گلابی وارداتی، ما بقیه دیگه میوه‌های خودشون هست. اونجا یه دوغ فروشی اون پشت، نگاه چقدر بانمکه. دوباره از این دوغ فروشی. سلام. به به چقدر زیباست. مزن جیگر. خب 3 تا دوغ بدی؟ 3 تا دوغ. دوغی 5 تومن. جذابیت این دوغا برای ما اینه که توش هم سالاد شیرازی میتونی بریزی، هم سبزی، هم فلفل. خودشون با فلفل میخورن، من با فلفل نمیخورم، برای همین فلفل نمیزنم. این نگاه کنید اینجا رو. من کلی ریختم با فلفل قرمز. اینجا رو ببینید، سالاد شیرازی. سالاد شیرازی میریزیم تو دوغ میخوریم. چقدر حرکت جذابیه. اینقدر هم جذاب میشه، خیلی خوشمزه میشه. به به. فوق‌العاده است. همینجا من فکر میکنم دیگه فرصت خیلی خوبی باشه که راجع به افغانستان یکم گپ بزنیم. سعی میکنم یه دید کلی بدم راجع به اینکه چرا واقعا من انقدر دوست دارم به افغانستان سفر کنم. آرزو داریم که روزی شرایط طوری باشه که ما هم بیایم افغانستان و تمام نکات مثبت و زیباییاش و مردم و تاریخ و فرهنگ و طبیعتش رو به جهانیان نشون بدیم. اگه تا اینجا یه ولاگ دوست داشتید میتونید سابسکرایب کنید پرشین اکسپلوررز و میتونید استوری ها و پست هامون رو به صورت زنده از پیج اینستاگراممون دنبال بکنید. این ساختمونی هم که پشت سر ما دیدین ساختمونی بوده که قبلا موزه بوده ولی الان نصفش دانشگاه هستش، دانشگاه روزنامه‌نگاری. سلام دوباره. ما الان اومدیم وارد باغ غلبه شدیم. اینجا توی ارتفاع تقریبا و بام دوشنبه به حساب میاد. بریم با هم دیگه چیزایی که اینجا داره رو نشونتون بدیم. باغ غلبه رو بعد از جنگ جهانی دوم به مناسبت غلبه شوروی بر آلمان نازی افتتاح کردند.
در اینجا سربازان مدفونند که در هسپتال های شهر دوشنبه از جراحت جنگ وطنی به شهادت رسیدند. بله آقای رستم، این خط رو برای ما خوندن که ما ایرانی‌ها نمیتونیم بخونیم به فارسی با خط روسی. این منظره دوشنبه از بام دوشنبه پارک قلبه. حالا با آقای رستم که توی خود دوشنبه کار میکنن اومدیم نشستیم باواریا هاوس، یه دونه باره، جاتونم خالی، به سلامتی همتون مینوشیم و یه گپی میزنیم راجع به شرایط اقتصادی مردم توی دوشنبه، سبک زندگیشون و کلا یه گفتگوی خودمونی خواهیم داشت. واقعا باعث افتخاره که تونستیم بیایم تاجیکستان، مهمون نوازی شما رو ببینیم، کشور زیباتون از نزدیک ببینیم. خیلی متشکرم. باشد. قربان شما. شب آخرمون در دوشنبه رفتیم یکی دیگه از طربخانه‌های شهر که یه شب خوب و در کنار دوستان عزیزمون داشته باشیم و به یادمون بمونه. حالا هممون راه افتادیم پیش به سوی فرودگاه دوشنبه. اونجا ترمینال یکش ببینین چقدر رنگ و رنگ خوشگله. لحظه خداحافظی از تاجیکستان فرا رسید ولی ما برمیگردیم. آره مخصوصا برای نوروز خیلی خیلی بهمون خوش گذشت اینجا، مخصوصا که همسفرهای خیلی خوبی داشتین. دست شما هم درد نکنه. مرسی. دلمون حسابی براتون تنگ میشه. ببینیمتون دوباره انشالله. اینم از فرودگاه دوشنبه و ترمینال 1 چقدر رنگ و رنگ و خداحافظیامون هم کردیم و از این دستگاه هم رد شدیم دیگه، داریم میریم سمت پرواز. خیلی سفر خوبی بود و ما دوباره برمیگردیم. اگه هنوز سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن که برنامه‌های اروپا داریم، برنامه‌های و اینستاگراممون هم ببینید برای دیدن استوریا و پست‌های زنده.